سلام، توی این درس اول من میخوام یکم توضیحات بیشتری بدم راجع به تزیینات و ریزها و انواعشون، چون که تو درس‌هایی که توی این دوره میخوایم با هم بزنیم بیشتر ریز داریم، بیشتر تزیینات داریم و من این رو خوب دیدم که یک جا همشون رو یه بار برای شما توضیح بدم. اول میخوایم راجع به خط اتصال و اتحاد صحبت کنیم، بعد راجع به دوراب، نوت تزیینی، نوت زینت، ریز و انواع اون و تکیه. خط اتصال و اتحاد همونطور که توی تصویر میبینید خطی هستش که دو تا نوت یا چند تا نوت رو به همدیگه متصل میکنه. فرقشون اینه که خط اتحاد دو تا نوت هم اسم رو به هم متصل میکنه و خط اتصال دو تا یا چند تا نوتی که غیر هم اسم هستن. کاری که میکنن اینه که خط اتحاد وقتی دو تا نوت هم اسم رو به هم دیگه متصل میکنه کشش اونها رو با هم دیگه یکی میکنه. یعنی وقتی که یه خط اتحاد بین دو یا چند تا نوت هم اسم قرار میگیره ما کل اونها رو به هم دیگه متصل میزنیم و کل ارزشاشون رو با هم دیگه جمع میکنیم. برای مثال اگر من دو تا دوی سیاه دارم که با خط اتحاد به هم دیگه وصل شدن، دیگه دو تا دوی جداگونه نمیزنم، بلکه یه دونه دو میزنم و اندازه یه دونه سفید رو کلش صبر میکنم. توی مثال بعدی که میبینید بین میزان اول و دوممون دو تا سیاه با خط اتحاد به هم دیگه وصل شدن. اینجا دوباره من دو تا سی نمیزنم وقتی که میزانم رو تغییر میدم، بلکه یه دونه سی به اندازه یه دونه سی سفید روش ثبت میکنم. میزنم. همونطور که میبینیم به اندازه دو تا سیاه روی سی ثبت کردم و کششاشون رو با هم دیگه یکی کردم. حالا خط اتصال چیه؟ خط اتصال دو تا نوت غیر هم اسم رو به هم وصل میکنه. مثلا توی این مثال داریم میبینیم که دو رو داریم و می رو داریم. خط اتصال یکی از کارهایی که میکنه توی شعر خوندن، وقتی که ما درس‌هایی رو داریم که باهاشون داریم شعر میخونیم سیلاب‌های شعرمون رو یکی میکنه. یعنی اگر به هر نوتمون ما داشتیم قبلا یه دونه سیلاب میدادیم، الان وقتی که بین هر چند تا نوتی که خط اتصال قرار بگیره به کل اونها ما یه دونه سیلاب میدیم، دیگه به تک تکشون یه دونه سیلاب نمیدیم. مثلا الان دو و می رو که داریم به هر دوتاشون یه بخش شعر میدیم. و کار دیگه ای که میکنه این هستش که خط اتصال وقتی دو تا نوت رو به هم وصل میکنه نشون دهنده اینه که نوت دوم ادامه ای هست از نوت اول. توی سازهای کششی این واضح تر هستش اجرا که نوت دوم دنباله ای میشه از نوت اول، ولی توی ساز سنتور ما معمولا این کار رو میکنیم که نوت دوم رو با یه شدت آرومتری میزنیم و معمولا با دست چپ هست که دنباله بشه از نوت اصلی که نوت قبلیشه. مثلا الان اینجا دومی که داریم، می رو من با شدت کمتری نواختم چون نوت اصلی نبود و دنباله نوت قبلی بود. یا مثال بعدی دو سی لا، لا نوت آخر با دست چپ و با شدت کمتره. لا رو با شدت معمولی مضراب معمولی نزد. یکی دیگه از تزییناتی که زیاد میبینیم و قبلا هم تمرین کردیمش دورابه. دوراب سه تا نوت متصل پشت سر هم هست، سریع، که با دست راست شروع میشه و با دست راست تموم میشه و نوت اصلیمون میشه نوت آخر یا سومین نوتی که داریم میزنیم. برای مثال الان این سولو که میبینیم روش دوراب هست، سه تا مضراب پشت سر هم رو اجرا میکنیم. همونطور که قبلا هم اشاره کردیم برای تمرین دوراب باید سعی کنیم از مضراب‌های آروم شروع کنیم و بعد رفته رفته سرعت این رو با تمرین بیشتر بکنیم تا جایی که میتونیم این ستا رو به همدیگه نزدیک بزنیم و سعی کنیم که تاکیدمون روی نوت آخر و نوت اصلی باشه. حالا این دوراب میتونه به شکل‌های مختلف بیاد، الزاماً روی یک نوت نیستش. مثلا توی این مثال میبینیم که شده سولا سول، دست چپ هم به جای که رو سول باشه رفته روی یه نوت دیگه. یا میتونه که اصلا سه تا نوتش کاملا متفاوت باشه. توی مثال بعدی سول زرد، سول سفید و ره دارم که حرکت پرشی سریع هستش. این رو هم میتونیم توی تمرینامون جا بدیم. توی 4 مضراب هایی که در آینده میزنیم این رو هم زیاد میبینیم که 3 تا مضراب به هم چسبیده هست که هر کدوم از نوت ها میتونه یه چیز باشه و مثل هم نباشه.
نوت زینت یکی از تزییناتی هستش که باز ما در آینده زیاد میبینیمش. همونطور که از اسمش معلومه یه نوت تزیینی هست و خیلی چسبیده و کوتاه به نوت اصلیمون اجرا میشه. کشش زمانی خاصی رو به خودش اختصاص نمیده و الان توی مثال همونطوری که میبینیم داریم می که نوت زینته و دو که نوت اصلیه. میمون رو معمولا نوت زینت رو با دست چپ اجرا میکنیم مگر اینکه برامون علامت دست راست رو گذاشته باشه. می رو با دست چپ میزنیم و دو که نوت اصلیه با دست راست. خیلی اینا رو سعی میکنیم چسبیده به هم اجرا کنیم تا اونجایی که میتونیم و دوباره تاکید اصلیمون روی دست راست که نوت اصلیمون هست قرار میگیره. همونطور که میبینید نوت میم که تزیینی بود و خیلی چسبیده به دو اجرا کردم. میتونید این تمرین رو روی نوت‌های مختلف انجام بدین. مثال بعدی سول با دو. میبینید نه جفت میشه که همزمان با هم بخوره و نه خیلی از هم فاصله داره. چسبیده به نوت اصلی. یکی دیگه از تزییناتی که زیاد دیده میشه تکیه هست. تکیه بین دو تا نوت قرار میگیره. نوت زینتی هستش که بین دو تا نوت اصلی قرار میگیره و چسبیده میشه به نوت دوم. همونطور که توی تصویر میبینید با یه علامت دایره کوچیک بالای نوت نشون داده میشه و هر نوتی که روی خودش تکیه میگیره ما یه نوت بالاترش رو میچسبونیم به نوت بعدیش. یعنی الان ساده این بدون تکیه اگه بخوام بزنم دو تا نوت دو دارم که هر دوتاشون با دست راست اجرا میشن چون که نوت‌های اصلیمون همیشه با دست راستن و نوت تزیینم یا تکیه هم همیشه با دست چپه. پس دو تا نوت دو دارم که یه دونه تکیه یا یه دونه ر نوت زینتی میخوام بچسبونم به نوت دومش. دوی اولو میزنم، تکیه هم میچسبه به نوت دوم. دوباره. پس به جای که بزنم دو دو دارم میزنم دو ر دو. و ریم با دست چپه. همونطوری هم که دارین دقت میکنین دست چپ هم به اندازه دست راست هم تاکید و شدت نداره چون که نوت تزیینی هستش. و نکته دیگه تکیه این هستش که باید بچسبه به نوت دوم. اگر که همشون هم اندازه اجرا بشن دیگه تکیه نیستش. تکیه اینه که نوتای اصلیمون دست راسته و بین این دوتا تکیه میچسبه به نوت دوم. این حالت ابتدایی تکیه هست که ما خواهیم داشت توی درسایی که توی این مرحله میخوایم بزنیم. ولی برای عزیزانی که دارن دوره‌های متوسط پیشرفته یا قطعات دیگه ای رو میزنن من حالتهای دیگه ای تکیه رو هم توضیح میدم که شاید براشون مفید باشه. الان چیزی که ما زدیم دوتا چنگ بود. این میتونه سرعتش بیشتر بشه دولا چنگ و اینها به هم دیگه نزدیک بشه. من دقیقاً دارم همون کارو میکنم فقط فاصله بین اینها رو کمتر کردم. یا اینکه ممکنه حتی به هم دیگه نزدیک بشه سلا چنگ بشه که دیگه اون وقت خیلی شبیه دوراب میشه یا همون دوراب میشه در واقع. میتونه نوتی بهش اضافه بشه در قبلش یا بعدش. الان توی این مثال یه ر بعدش اضافه شده که من دور دوم که سلا چنگه و شبیه دورابه میزنم یه ر چپ آخرش اضافه میشه. ری آخرم تاکید بیشتری داره نسبت به ری که دارم تکیه میزنم چون که نوت زینته. یا اینکه میتونه باز همین بست و گسترش پیدا کنه. الان دوباره یه دو آخر همین اضافه میکنم. اگه بخوام تیکه تیکه بزنم یه دوره دو مثل دورا و یه ر دو که آخرش اضافه شده. اینها چیزایی هستش که ما بیشتر توی ردیف آوازی یا تو قطعاتی که در آینده میزنیم میبینیم. حالت دیگه که هست تکیه داره اینه که دو تا نوت مثل هم یا نزدیک هم نباشن و پرشی در کار باشه. مثلا توی این مثال الان من نوت ر دارم با سول. فرقی نمیکنه. دوباره ر رو که میخوام تکیه‌شو بزنم میشه یه نوتش بالاتر می که میچسبه به سول. پس ر رو میزنم، می رو میچسبونم به سول. یا هر نوت دیگه ای ممکنه باشه. یا ر می دو یا ر می سی. میتونین رو با نوت‌های مختلف خودتون تمرین بکنین. نکته‌ای که توش هستش اینه که اگر برعکس این حرکت باشه و همونطور که توی این مثال داریم میبینیم مثلا سول من با دو دارم که میخوام روی سول تکیه بزنم یه نوت بالاتر از سول میشه لا. وقتی که یه پرش اینجوری داریم رو به بالا همیشه تکیه میره بالاتر از نوت دوم قرار میگیره. نوت پایین تر از نوت دوم قرار نمیگیره. پس مثلا من الان اینجا که سول و دو میخوام بزنم به جای که بزنم سول لا دو
تکیه هم میشه سول ره دو. پس وقتی حرکت رو به بالا یا پرشی داریم تکیه میره یه نوت بالاتر از نوت دوممون قرار میگیره، از بالا میاد پایین، میشه سول ره دو. خب این تکیه ها حالا میتونن تکرار بشن روی نوت های مختلف. مثلا اینجا توی مثالی که من دارم براتون میزنم نوشتم می می ره ره دو. سادهش هست می می ره ره دو. حالا روی هر کدوم از اینا یه تکیه اومده. من اولین نوتم رو میزنم، بعد شروع میکنم دونه دونه به نوت های بعدیم یه دونه بالاترش رو با دست چپ میچسبونم، میشه می می فا ره می ره می دو. مثل یه توپی که میخوره زمین و بلند میشه پشت سر هم، این چپ و راست من دارن همینجوری میخورن. اول چپم میخوره، بلافاصله دست راستم باهاش میخوره به سیم ها. یه حرکتیه که با همدیگه هماهنگ دارن انجام میدن. الان این چنگ بود، میتونه دولا چنگ بشه و سریعتر از این هم بشه. نوت اصلیم بدون تکیه هستش توی این مثال. می می ره ره دو دو سی. حالا تمام اینا قراره تکیه بگیره، میشه. نکته جدیدی که توی این هست اون علامت 3 و 4 که بالای تکیه ها نوشته. وقتی یه عدد بالای تکیه ها می نویسه یعنی که تکیهش رو با چند تا نوت بالاتر اجرا کنیم. وقتی که 3 هست ما از خود نوت میشماریم ره می فا. 3 تا نوت خودش هم حساب میکنیم، ره می فا. تکیهش رو پس باید با فا بزنیم. روی 2 4 گذاشته، از 2 4 تا میشماریم، دو ره می فا. دوباره تکیهش رو با فا میزنیم. پس تمام تکیه خود می هم که فا. پس توی این مثال تمام تکیه های من دست چپم روی فا میمونه و حرکت نمیکنه، میشه. بعد از می اولی که میزنم دیگه هر نوتی که دارم میزنم قبلش یه چپ اضافه میکنم که چپم هم اینجوری که برام گفته همش باید روی فا بمونه. چیزی که خیلی زیاد از من خواسته بودن این بود که یاد بدم که چجوری ریز بزنیم و آموزش ریز داشته باشیم. نکته که راجع به ریز من باید بگم این هستش که ریز و تند مضراب زدن یه حرکتی هستش که تمرین میخواد و زمان میخواد و اینجوری نیست که من الان به شما یه چیزی رو یاد بدم و شما بتونین همون موقع شروع کنین ریز تند و پیوسته سریع و تمیز بزنین. باید از سرعت آروم و تعداد کمتر و شمرده شروع کنیم. طی زمان، به مرور زمان، وقتی قطعه‌های بیشتری داریم میزنیم این دست ما کم کم آموزش پیدا میکنه و این توانایی رو پیدا میکنه که قدم به قدم، رفته به رفته بتونه این ریزها رو با سرعت و تمیزی و پیوستگی بیشتری اجرا بکنه. پس شگردی نداره که الان اگر من به شما چیزی رو یاد بدم بتونین همون موقع بعد از 6 ماه 1 سال ساز زدن یه ریز پیوسته خوب بزنین، ولی باید با همین تمرین پیوسته و تمرینی که از کند شروع میشه کم کم این توانایی رو به دستتون بدین که بعد از یک مدت، بعد از تمرین یک سری قطعات بتونین ریز پر و به هم پیوسته ای رو بزنید. تمرین های اولی که برای ریز داریم همونطور که تو بعضی از ویدیوهای قبلی هم اشاره کردیم اینه که از ریز 4 تایی شروع بکنیم. ریزی که با علامت T نشون داده میشه. ریزمون همیشه با دست راست شروع میشه و همیشه با دست چپ تموم میشه و اولین تمرینی که میخوایم برای ریز بکنیم همین ریزهای 4 تاییه. یعنی بزنیم خیلی شمرده، از خیلی سرعت پایین باید شروع کنیم. 1 2 3 4 تا رو کامل بشنویم خودمون، سعی کنیم قدرتاشون با همدیگه یکی باشه. اینو رو نوت‌های مختلف تکرار کنیم. و کم کم به سرعتش اضافه بکنیم. این که میگم کم کم تا جایی که به دستمون فشار نیاد. چون دقیقا مثل ورزش کردن و وزنه زدنه. بدن من یه توانایی رو داره که یک وزنه رو بلند کنه و اگر من بخوام سنگین تر از اون وزنه رو بلند بکنم دارم به بدنم آسیب میزنم و کم کم باید با تمرین این توانایی رو به بدنم بدم که بتونم اون وزنه سنگین رو بزنم. ریز هم همینطوره. اگر الان شما بخواین خیلی فشار بیارین به دستتون که حتما توی این مرحله ریز پری بزنین، دارین به دستتون فشار میارین و ممکنه که اصلا به دستتون آسیب بزنین. برای همین اصلا عجله نکنین و از همین تمرین‌های کم شروع کنین
کنین، سعی کنین که این قدرت رو به دست خودتون بدین که رفته رفته بتونین ریزهای پرتری رو بزنین. حالا این 4 تا رو ما میتونیم بعد از اینکه این 4 تامون دیدیم تمیز شد و یکم تونستیم سرعتش رو بیشتر کنیم بکنیمش 8 تا. 1 2 3 4 1 2 3 4. باز دوباره همین رو روی نوت‌های مختلف. و میتونیم مثلا زرد و سفیدش کنیم. حالا اگر 8 تامون مثلا شد 6 تا، یا مهم اینه که زوج باید باشه، با راست شروع بشه و با چپ عیبی نداره، ولی اینکه دونه دونه‌ش رو بشنویم و این وسط یه چیزی کم و زیاد نشه، مثلا یه چپ نخوره 2 تا راست بخوره. و اگر دیدین این اتفاق میفته یعنی دارین فشار زیادی به دستتون میارین، باید یه استپ برگردین عقب‌تر، یه پله برگردین عقب‌تر و دوباره با یکم سرعت آروم‌تر تمرین کنین. و خیلی هم حالا طولانیش نمیخوایم بکنیم که دوباره به دستمون فشار بیاد. در همین حدی که میتونیم، ولی تمیز و شمرده. فعلا در همین حد رو ما تمرین میکنیم و بعد چون فعلا قطعه‌های ضربی هم داریم میزنیم، احتیاجی نیست که اونقدر ریزهای فشرده‌ای رو با هم دیگه بزنیم. همین ریزهای 4 تایی 8 تایی تا اونجایی که به دستمون فشار نمیاد تمرین میکنیم و من به شما قول میدم که بعد از یک مدت تمرین کردن دستتون این توانایی رو پیدا میکنه که ریزها رو تعدادش رو بیشتر بکنه و به هم نزدیکتر بکنه. حالا من یه سری توضیح بدم راجع به انواع ریز و نوت نویسیشون، اینکه چجوری می‌نویسن. اگر تی بیاد بالای نوتی که ما قرار ریز بزنیم که مخفف ترمولو هست، ما ریزمون رو شروع می‌کنیم با راست می‌زنیم و با چپ تموم می‌کنیم. بستگی به کششی که داره، اگر چنگ بود معمولاً 4 تا، اگر بیشتر بود و زمان بیشتری داشتیم اون کشش زمانیمون رو با ریزمون پر می‌کنیم. اگر تی آر بیاد بالای ریزمون که علامت تیریله، ریزمون دست چپمون یه نوت میره بالاتر. دوباره با راست شروع میشه، با چپ تموم میشه. بعضی از جاها که نوت چنگ داریم توی بعضی از قطعات ممکنه ببینیم که این خط رو گذاشته زیر چنگمون. این علامت هم علامت ریز 4 تایی. هر جا زیر چنگ این علامت رو دیدیم 4 تا دونه ریز روش میزنیم. معمولا اگه بیشتر بخواد ریز بزنیم دیگه این علامت رو نمیذاره. این علامت ریز 4 تاییه. علامت بعدی علامتی هستش که وقتی که میخوایم ریز بزنیم علامت آکسان رو هم روش گذاشته. حالا میتونه تی باشه با آکسان و یا توی قطعه های پیشرفته تر، قطعه های بعدی که ما میزنیم دیگه از چنگ نقطه دار به بعد رو با بیشتر رو که همه رو ریز میزنیم دیگه دونه دونه همه رو تی نمیذاره. ما خودمون میدونیم که از چنگ نقطه دار به بعد رو توی دوره های متوسطه و پیشرفته دیگه باید ریز بزنیم و اونجایی که آکسان میذاره برامون روی نوت‌هایی که باید ریز بزنیم، معنیش اینه که اول یه دونه تک میزنیم بعد شروع میکنیم ریز زدن. پس یه دونه تک راست داریم اول، بعد دوباره ریزمون رو با راست شروع میکنیم و با چپ تموم میکنیم. و اون آکسان اول ریزم هم یه کمی قوی تر از ریزیه که دارم میزنم، چون قراره که روش تاکید بکنم. حالا اگه بخواد که این آکسان رو ما روی یه نوت دیگه ای اجرا بکنیم، به حالت نوت زینت برامون اون نوت رو مینویسه. مثل این مثال که روی سول نوشته. من روی سول تک ریزم رو میزنم و روی سول شروع میکنم ریزم رو میزنم. حالا اگه با خط اتصال به هم دیگه وصل بشن، من دیگه دوتاشو با راست شروع نمی کنم. این سول زردم رو میچسبونم به نوتی که دارم روش ریز میزنم. پس نوت راستم رو با راست شروع میکنم و ادامهش با دست چپ هم ریزم و ادامه میدم. میشه مثل همون ریزیه که اولین دونش اومده روی نوت سول زرد من. پس تفاوت این که خط اتصال داشته باشه یا نداشته باشه اینه که من یه تک، اگه نداشته باشه من یه تک میزنم و با دست راست ریزم رو شروع کنم. اگه داشته باشه اینا رو میچسبونم به هم، یه راست میزنم و با چپ هم ادامه میدم. و اگر جای نقطه دیدیم زیر نوت کشیدمون، معنیش اینه که نمیخواد اونجا ریز بزنیم و از ما میخواد که فقط یک نوت بزنیم و روی همون نوت صبر بکنیم. امیدوارم که این درس هم براتون مفید باشه و تمرین بکنید ریزها رو. باز هم تاکید میکنم که تمرین ریز چیزی بیشتر از گذشت زمان و ممارست نیست و حتما از
دونه های درشت تر شروع کنید ریزاتون رو و تا جایی که به دستتون فشار نیاد سعی کنید رفته رفته این تمرین رو فشرده تر بکنید و ریزهاتون رو پرتر و پیوسته تر بکنید. از جلسات آینده ما قطعات بیشتری رو میزنیم که تاکید بیشتری داره روی این تزیینات و روی ریزها و میتونیم طی این دوره با همدیگه اینها رو بیشتر تمرین کنیم.